درود بر شما. چطور بچه اومدیم با فرست ایمپرشن الن ویک. Yo, you are goddamn right, I fucking did it. یه فرست ایمپرشنیه که اصلا نمیدونستم باش چی کار کنم. یعنی اینجوری بودم که اوکی بدون اسپویلر، هیوی اسپویلر راجبش صحبت کنم، فقط بخش مثبت قضیه رو بگم، بخش منفی قضیه رو بگم کراکس یا اون فوکس الن ویک چیه که فقط اون بخش رو بخوام نقد کنم یا ازش تعریف کنم. ولی یه چیزی رو میتونم بگم، الن ویک 2 دفینیشن یک اثر میکس بود. بالاخره من تونستم یک دفینیشن برای این چیز پیدا کنم. از یک سری جهات و یک جاهایی خیلی خوبه، تاپه و اینطوری که هولی شت، من تجربه مشابهه به این رو نمیتونم بگیرم و فقط میتونم سراغ این اثر بیام و یک پرزنتیشن فوق‌العاده‌ای داره. از یک سری جهات همون جینیسش باعث میشه که یک سری چیزا احمقانه تر به نظر بیان و از یک چیز دیسنت دامب و بدتر بشن، حتی به شکل رندوم، شاخه به شاخه و به هم ریخته و شلخته. میخوام یه مقدار راجع به الن ویک 2 صحبت کنم، به چیزهای مختلف اشاره کنم. مشخصا ویدیو حاوی اسپویلره، اگر که میخواید به صورت کوتاه نظر من رو بدونید، یک بخشش رو تا الان شنیدید، چیزی بیشتر از اون نیست. لحظاتی که همه تعریف میکنند جای تعریف داره، اما یک سری جاها اگر که بد نباشه حداقل جای بحث. کالکتیو آنکانشسنس نمیتونه یهویی یک اثری رو خوب کنه، چون یک نورس میفولوژی ما داریم و یک اثری اومده از نورس میفولوژی الهام گرفته، دلیلی بر این نمیشه یهو اون خوب بوده باشه. شاید بتونیم بگیم با داستانی طرفیم که تو بخشی از خودش، من قبول ندارم کلش، استوری تیلینگ بدی داره و تا الان به اندازه کافی با 4-5 نفر که طرفدار وحشتناک این اثر بودن راجع به چیزهایی که دوست داریم یا نداریم صحبت کردم و دوست دارم اگر که مخاطب جدید توی این چنل هستید بدونید که من اکثرا با چیزها نیوترال برخورد میکنم. اگر که از یک چیزی بدم بیاد هم میام میگم فرست ایمپرشن من این بوده، اعصابم رو خورد کرده. شاید با اعصاب خورد کنی بگم، اگه بدم اومده با یه حس به خصوصی بگم اونو بدم اومده، ولی در نهایت دنبال این باشم و پیدا کنم که چرا بدم اومده و چه بهتر که متوجه بشم اشتباه میکردم. اما در نهایت اثر فرست ایمپرشن بدی رو بهم داده. الن ویک 2 به طرز احمقانه یا بامزه‌ای شاید یک سری جاها بخوام با دیویل می کری 5 مقایسه کنم و اینکه چطور مثل دیویل می کری 5 هم یک ردمشن آرک برای رمدی الن ویک یا از طرفی یک گند دیگه است که همه چی رو پیچیده تر یا خرابتر میکنه. اگر که ویدیو دیویل می کری 5 ندیدید بهتون پیشنهاد میکنم 2 ساعت بعد برای اون وقت بذارید. اینجا فکر نمیکنم نیاز بشه اونقدر وقت بذارید و یهو راجع به دی ام سی اینجا توری و دیویل می کری 1 تا 4 هم صحبت میکنم و بحث جی دی سی هم میکشم وسط. یه فرست ایمپرشن به تنهایی نیست. اینجا تمام تلاشم میکنم که مطلبی که میرسونم کوتاه باشه، اونقدر حالا به هم ریخته نباشه، ولی یه مقدار میتونید انتظار این قضیه رو داشته باشید و بخوایم نخوایم با الن ویک 2 طرفیم. چیزی نیستش که نخواد وقت بگیره، وقت و انرژی میخواد. یه چیز خیلی مهم دیگه هم که می‌خواستم آخر ویدیو بگم، همین اول میذارم، خیلی دیتیل های ریزش رو یادم رفته و نمیدونم کجا نوشته بودم یا وایس گرفته بودم. اون چیزایی که حین بازی کردن تو ذهنم میومده، چه ایراد باشه، چه یک تعریف خیلی ریزی که حالا مثلا اون چیزای یونیکیه که اون لحظه خوشم میاد که چقدر قشنگ یه کار خیلی ریزی رو انجام میده. الان چون فکر میکنم تقریبا 1 سال از اومدن الن ویک 2 گذشته، چقدر زود میگذره. البته فکر کنم یکم فاصله داریم با این تایم، ولی خب یک سری چیزا رو یادم رفته. It's lost. زنم متنی که نوشته بودم و با جارو برقی بین برد و بعداً ببینم یه دیتیل ریزی بود، همونا رو بخوام بهشون اشاره کنم توی ویدیو شورت یا یک ویدیو مجزا، چیزهای جا مونده میتونید انتظارش رو داشته باشید. چون الان فعلا اون متن و وایس رو پیدا نکردم، ولی میدونم که دارم تو تلگرام خودم و حتی بکاپ هم از چنلام گرفتم. سر همین آره پرزنتیشن اثر حداقل توی اون بخش هایی که مربوط به الن فوق العاده است. اصلا به صورت کلی الن ویک 2 پرزنتیشن خیلی بهتری داره. شاید الن ویک یک سری جاها بهتر، عمیق‌تر، خلاقانه تر و فراتر از یک ایده یا الهام رفته باشه، ولی پرزنتیشن الن ویک 2 برای من خیلی دلنشین تر و جذاب تره که متوجه میشم برای یک سری که 13-14 سال منتظر این اثرن اون طور که باید کافی نباشه.
و وقتی میگم منتظر این اثرن یعنی منتظر این اثرن. خیلی میان میگن که اوه 10 سال منتظر این فیلم جدیده بودم، ولی ما بینش 50,000 تا فیلم دیگه دیدن و اصلا متوجه نشدن این 10 سال چطوری گذشته. نه، کسایی رو میشناسم که جز بازی رمدی چیز دیگه ای تجربه نکردن. رمدی استودیو مدلواشونه، مکس پینا باش بزرگ شدن، الن ویک یکی از محبوب ترین هاشونه، فقط اونو طرف نشسته سالها بازی کرده و تئوریای مختلفو هنوز تو ذهن خودش باهاش داره ور میره تا روزی به امید این که بتونه الن ویک 2 رو بگیره که تا یه تایمی هم امکانش نبود، ولی از یه جایی به بعد بالاخره جرقش خورد. یک سری چیزا اگه توی ویدیو دیسکانکتد اومد به نظرتون، به خاطر اینکه تا یه حدی هم اینطوری هست انگار من یه چرک نویسیه، یک سری چیزا تو ذهنم داره میگذره باهاتون راجع به اینا همینطوری دارم صحبت میکنم و از اون طرف 90% موقع‌ها شکلی که مثلا متن می‌نویسم متنی نمی‌نویسم، یه سری بولت پوینته که اوکی به این اشاره کنم، حتی یه موقعی توی یه کاتگوری نمیذارم و مرتب نیستن و خب این یه بخشی زیادش از اون عادته میاد و اینکه مثلا یه اثری دارم ترجمه میکنم از همون اول که مثلا شروعش میکنم تا آخرش هیچ چیزای مختلفی که به ذهنم میاد در لحظه یا در کلیت قضیه یا فرداش یا 2 ماه بعدش می‌نویسم تا موقعی که ویدیو رو بخوام رکورد کنم. این که صرفا یه نسخه مدرن شده از تمام اتفاقایی که افتاد و همون داستان نسخه قبلی داره روایت میشه جای بحث داره، مخصوصا که کجا اثر میخواد اصلا یه استندالون پروداکت باشه و حتی میاد این رو تبلیغ میکنه توی FAQ خودش که شما نیازی به تجربه نسخه قبلی خود این فرانچایز ندارید، در حالی که ما بهتر میدونیم که شما برای یک تجربه کاملتر و بهتر و درک یک سری چیزها از دنیای الن ویک بهتره برید کنترل رو بازی کنید. یعنی کاری که بازی کنترل که حالا یه بازی خیلی خوب هم نیست میکنه برای یونیورس و تمام چیزهایی که الن ویک داره بیشتر از خود الن ویک 2 و به نظرم خودشون متوجه این قضیه هستن که کجا این قضیه میتونه هوشمندانه باشه و ازش به درستی استفاده کنن، کجا احمقانه است که من برای درک و تجربه یک اثر خوب باید سراغ 3 تا تجربه اثر آشغال برم. اینو به عنوان یه چیز کلی دارم میگم و اینجا فقط منظورم الن ویک نیست، یه موقعی مارول همین کارو میکنه. یه فیلم خوب داره، شما 6 سریال و فیلم آشغال دیگه باید ببینید که اون یه دونه اثر رو متوجه بشید که به نظرم نه، حداقل اگه بقیه آثار خوب باشن تو همون لول کوالیتی باشن قابل قبول تره، ولی تو باید یک ظرافت و دقتی توی اون استوری تلینگ و داستان داشته باشی که در نهایت صرف تجربه الن ویک 1 و 2 رو هم کافی بدونم برای خودم توی لول سطحی. حداقل چیزی که به نظرم اینجا مهمه توجهی که باید نسخه اول میگرفته رو الن ویک 2 الان میگیره و میفهمم که بگی 13-14 سال گذشته من یک داستان جدید و متفاوت و خلاقانه تر میخوام، ولی نهایت هم چیزی رو بگیری دکتر با مزه رندوم که شاید تا حدی هم بشه گفت که بحث نداره و اصلا واسه کانتر کردن این بحث نیست، اینه که یکی از نقدهای الن ویک 1 هم این بود که داستان کهنه‌ایه و چیزی برای ارائه نداره. پس میدونید حرفی که بخوام بزنم اینه واسه هاردکور فنا، واسه کسایی که اسپایرال استوری تلینگ میدونن چیه، واسه کسایی که توین پیکس دیدن، واسه کسایی که فلان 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 فلان، بله داستان واقعا هم چیز جدیدی نداره، ولی واسه عموم مخاطبا اینطور که نشون میده الن ویک خیلی چیز جدیدی داشته، خیلی واسهشون پیچیده بوده و چیز جدیدی رو ارائه داده که خب من تو ویدیوم یه سری چیزا رو بحثشون میکنم به صورت کلی، بعدن دوباره روشون دست میذارم که حالا بعداً یه ویدیو کنم یا همچین ویدیو دادم. متاسفانه اینم ویدیو ندادم، ولی در رابطه با تکرار محتوا تو بازه‌های زمانی مختلفه. چطور بعد از یک فاصله زمانی شاید بخوای یک سری چیزا رو تکرار کنی که بهتر پرزنت کنی، یا چطور اصلا یک سری محتوا هر 100 سال یه بار دوباره میان بالا و تکرار میشن، حالا به شکل‌های مختلف یا مستقیم همونه. نمیگم اینجا هم داره همون اتفاق میفته، یک سری چیزهای خارج از داستان رو ولی به نظرم الن ویک داره در نظر میگیره که یک سری چیزا رو تکرار میکنه. برای مثال میگم الن ویک امریکن نایتمر کل ایده و داستان و کانسپتش همین حول محور اسپایرال میچرخید، یک لول کوتاه رو شما دائما تکرار میکنید تا به نتیجه برسید، ولی چقدر که بازی بدی، اصلا دوستش ندارم. هر چقدر که الن ویک 1 و 2 رو لذت میبرم ازش، یا حالا کدومو بیشتر دوست دارم جای خود دارد به شکل‌های مختلفی. از اون طرف خود الن ویک 1 هم گیم کهنه‌ایه و خیلی ترجیح میدن نگاه کننش تا بخوان پلی بدن، هرچند الن ویک 2 هم به نظرم همینه، خیلی موقع نگاه کردنیه تا پلی دادنی و از این ساید گیم پلی خودش به درستی نمیتونه استفاده کنه که حالا راجع بهش صحبت میکنم جلوتر و ایده هایی که دارم که چطور میتونه به نویسندگی اضافه بشه به شما حس بهتری بده در رابطه با گیم پلی. ولی الن ویک 2 تقریبا میشه گفت یه پکیج
اوج بگی نگی، یه سری جاها آره میدونم ایراد دار ولی خوب و بهتری از جمع الن ویک 1 و امریکن نایتمر. به جای اینکه یه چیزی مثل امریکن نایتمر کنار گذاشته بشه، من اینو دوست دارم که الن 2 پرزنتیشن درستی از اون ایده هاست و درست چیز جدیدی نگرفتم، کاملا میفهم این قضیه رو و میگرفتم خیلی بهتر بود احتمالاً، اما حداقل نمیگم فلان چیز هم هدر رفت و جلوتر گفتم مثل دیویل میکر 5 میمونه که مشکلاتش رو سعی میکنه برطرف کنه و حالا از اینجا به بعد میخوای باهاش هارشتر برخورد کنی یا حالش رو ببری. برای خیلی اینطوری نیست، میفهمم نمیخوان دیزنی طوری باشه که خب این اثر رو من تجربه کردم، حالا منتظر بعدی باشم که سورپرایز اصلیه و اثر اصلی اونجاست. یعنی چی اصلا من اونجا تازه قراره همه چی خوب بشه، ولی با بعضی اثرها به یک سری دلایل و یک سری حالات خاص میشه تا حدی به نظرم این اجازه رو داد که قصر در برن، مخصوصا که با همین مثال دیزنی که زدم دیزنی طوری هم نیستش که خود اون محصول همینطوری بد باشه. البته که دو خیلی‌ها حداقل روی این قبول دارن که اگر سیکوئل خوبی نیست به تنهایی گیم فوق‌العاده خیلی خوبیه و خب اوکی حداقل این راضی کننده است که اینو میشنویم. حالا چه بهتر که 13 سال دوباره فاصله نیفته بین الن ویک ها که باعث بشه الن ویک 3 هم بخواد یک سری چیزا رو بیخیال بشه و یک سری چیزا رو دوباره واسه تو یادآوری کنه و تکرار کنه و یک سیکوئل باشه جلوتر. به ترکیب مدیوما و سینماتوگرافی عالیه، یه سری جا واقعا حرف نداره، یه ترانزیشن مثلا چند جا میخورد میتونه بدم که آقا تو چقدر خوب بودی اصلا ایول، ولی چقدر بد اینو مثلا به من رسوندی. شکل‌های مختلفی خطا میزنه این اثر که با یک سری پرسپکتیوهای متفاوتی میتونم بگم اوکی در از پوینتش همینه و داره کار درستی رو انجام میده، صرفا اون حسی که باید رو نگرفتیم که خب اگه من یه حسی که باید رو نگرفتم خب میتونه ضعف اثر باشه دیگه. ولی خب نظرها در رابطه با الن اینطوری که هر طرف یه جور شدت داره، ولی خب من طبق معمول میگم اینطور باهاش برخورد میکنم که اوکی تجربه من این شکلی بود، من لذت بردم یا نبردم. حقیقت قضیه و اینکه کجا واقعا ایراد داره و اصلا کجا رو من میفهمم اینا اینه. یه سری داره میگم کوتاه راجبشون صحبت میکنم، دوباره جلوترشون دست میذارم. قطعا ترسناک نبودن، یعنی بازی میخواد سروایور هارر باشه، بازم هنوز انگار اکشن هارر از خیلی نظرها. یه سری جاها اون شکلی که با ویژوال بازی میکنه فقط دیستربینگ تا اینکه بخواد عجیب و غریب و تریپی باشه، صرفا چشمو اذیت میکنه و باعث میشه کمتر بترسی. حتی از نظر سایکولوژی شاید بگیم اونقدر دیگه ترسناک نیست و بیشتر یک سری جاها اثر تبدیل به پارودی میشه، حالا به دلایل مختلفی، چه از اینکه 20000 بار داریم دارکنس رو شکست میدیم، چه از تاثیر اکتینگ ساگا باشه. ساگا اندرسون خودش به تنهایی یک گیم جداست، هم جای صحبت جداگانه داره. چه میدونم این تهدیدی برای دنیا و ترس و گیم پلی بازی دوباره متاسفانه بورینگه، نه توی اون بخشی که میخواد و به چیز میز میده تا ویدیو گیمی باشه فانه و لذت بخشه، نه توی اون بخشی که میخواد سروایور هارر توری باشه میتونه کارشو بکنه. توی هر کدوم از اینا یک سری جاها اینقدر موفق میشه و اون حسی که باید میده، بعد دوباره برمیگرده به اون چیزی که نباید باشه. موزیک ها فوق العاده است، ولی اون موزیک هایی که هر پارت تموم میشه بعدش پخش میشه یه حس خیلی متفاوتی داره نسبت به نسخه یک که به نظرم اونقدر حس درستی رو نمیده. نمیتونم بگم نه حس بدی میده، نمیتونم بگم حس لذت بخشی میده، نمیتونم بگم حس گیج‌کار، حس درستی نمیده. ولی موزیک خب در کل عالیه، یعنی یه سری جاها که دیگه ته قضیه است، دیگه ته قضیه نبود که انقدر شنیده نمیشد. بخش تک قضیه و گرافیک فیدلیتی و اینکه چطور از کسایی که فقط به علاقه به تک و گرافیک فیدلیتی دارن بدم میاد اینم بمونه بعدن. ولی یه جاهایی توی این اثر حداقل اوکیه، نور پردازی یه سری چیزا که اصلا فوق العاده است، ولی یه سری جا باعث میشه بودجه فضاییشه، یه سری جا اثر به هم بریزه، معلومش فوکسه روی چیه. ولی اینجا خیلی درست حداقل به شکل خلاقانه‌ای از اون تکی که دارن استفاده میکنن و تو رو تو یک سری شرایط جذابی قرار میدن. و اینکه میگم یه سری اثرا به هم میریزن، حالا جو در ریالیسم و اینا به خاطر اون تقاضاهاست، اصلا هر کسی یک تقاضایی داره. اینجا به خاطر اون داستانی که روایت میکنه و ترکیب اون مدیوم شاید بشه گفت نیازه، اوکی، ولی اینم یه چیزیه که حالا باز تو اکثر بازی‌ها باش کلا همینطوری بحث دارم. و فورتک ببین من اهمیت نمیدم، گو فاکینگ واچ دیجیتال فاندری. رمدی تاریخچه‌شو میدونم من و میفهمم که چطوری بخشی از کارشون همیشه با تک درگیر بوده و همون تک بازم میگم باعث میشه یک سری جا خلاقیت خودشون رو به تصویر بکشن. ولی خب نمیخوام ذره بین زیر دست بگیرم. گیمز لوکس گود دان. میدونید من به رفیقم میگفتم انگلیسی بخون، برای انگلیسی نخون. یه تفاوتی داره این قضیه و کسایی که
آثارهای مختلف رو تجربه میکنن فقط برای انگلیسی و از همون اول فوکسشون رو میذارن روی اون چیز، اون اثر رو تجربه که نمیکنن یا یک سری لذت ها رو از دست میدن. حداقل برای من اینطوریه. من اگر قرار سراغ انگلیسی یه چیزی برم، ترجیح میدم دومین باری که تجربه میکنم باشه و اصلا اون اثر انقدر خوب باشه که حالا بخوام دومین بار سراغش برم، ولی اون بار اول همینطوری با جریان برم جلو، وای نستم و دنبال گرامر و یک سری چیزا باشم که کاملا شکل اپروچمو عوض میکنه. اینو برای این میگم که ترجیح میدم اگه فوکس میخوام بکنم روی گرافیک، اونا توی پلیتر دومم باشه وقتی که تازه چیز حالیم میشه، نه همینطوری. یعنی هر کسی رو نگاه میکنی ذره بین گرفته زیر دستش داره گرافیکو زیر سوال میبره، وای سنگ میندازی توی الدرینگ آب چیز نمیشه، وال فاکینگ ترش گیم. در صورتی که شاید توی یه بخش دیگه ای که انیمیشن باشه و تو هم چون دقیقاً سوادشو نداری اتفاقا متوجه نمیشی، هیچ اشاره‌ای نمیکنی، هیچ منشنی نمیکنه که چقدر خوبه چقدر بده. به عنوان کسی که به اتمسفر توجه میکنه، به نور پردازی توجه میکنه، ولی هنوز داره تیپیکال پلیتر اولش رو جلو میبره و با اون دقت نگاه نمیکنم به گرافیکا که بخوام تجربه خودم رو خراب کنم، یک سری جاها خیلی عجیب و غریبه، مثل سایه ها روی آبجکت هایی که میافتن و چقدر من فاصله میگیرم، یهو مثلا شطرنجی یا بلور میشن و چقدر اون فاصله کمه و باعث میشه یه سری جاها آزاردهنده بشه. چیز دیگه فعلا ذهنم نمیاد. اون شکل نور پردازیشون و درگیر بودن اون نورها کنار هم و استفاده نکردن از صرف یک سورس نور برای یک سری محیطا یا فکر کنم تقریبا همه جا، حالا الان یه مقدار روز یادم نیست، عالیه. تو رو توی اون حسی که باید میذاره و نمیدونم مثل الن ویک یکی از تعریفاش اینطوری بود که الن ویک یک به تو یاد میده نور چقدر مهمه. همین رو برای الن ویک 2 هم بگم یا نه؟ به خاطر اینکه به نظرم خیلی خلاقانه تر و بهتر یک سری جاها با این قضیه نور میتونستن بازی کنن، ولی اون چیزی که بود، میگم اون پرزنتیشنی که داشتن عالی بود، ما لذت بردیم. من حتی به دوستام که میگم آقا این اثر برید تجربه کنید و مثلا اون پلتفرم مورد نیاز رو ندارن، اصلا قطعات رو ندارن یا نمیتونن سراغش برن، میتونن اوکی ویدیو ببینن. الان که 2 واقعا میتونی فکر کنی داری یه سریال یا فیلم خیلی خوب نگاه میکنی. تجربه گیم پلیش متاسفانه یک سری جاها، حالا چیزی که اینو هیچ چمو دارم شروع میکنم بذار جلوتر راجع به صحبت میکنم. خیلی هم صحبت کوتاهه ولی چون میدونم جلوتر نوشتم نمیخوام یهو چند بار تکرار کنم. اگر که من یک سری حرفام رو چندین بار تکرار کردم به عمد نیست، اصلا از این خوشم نمیاد یک سری حرفامو چندین بار تکرار کنم، مگه اینکه اگه دارم تکرار میکنم به خاطر این باشه که میخوام یه سری چیزا کنار هم قرار بدم که مثلا به اون نتیجه برسم، که خب تو کل ویدیو دارم همین کارو میکنم. ولی خب حالا تو گیم پلی تنها چیزی که خوبه همین که فعلا کامبت وزن بیشتری داره، یه مقدار و استامینا نداریم و بس یه مقدار بهتره و مثلا سمت سورور هارر میره و یک سری جاها اون شادو اکچولی فانن که اوکی الان چی میشه چی نمیشه. یعنی شادو مثلا تو دوربر تو وایسادن، بعد اینکه کدوم پشت سرته کدوم چه میدونم ممکنه یو حمله کنه، تو واسه خودت همینطوری داری پنیک میکنی، این حمله میکنه و میکنه، یعنی با خودت فکر میکنی این حمله میکنه و یهو میکنه یا نمیکنه. بازم باحال جالبه. یه جاهایی ایمرس شده بودم و تنشن قضیه بالا بود، بعد یه جامپ اسکیر یهو منو در میورد از اون حسه، چون اینطوری بودم که خب که چی آخه دیوس. و جامپ اسکیرها به نظرم تازه فان بودا، ولی بعضی موقع انقدر زیاد و پشت سر هم میشد اینطوری بودم که ببین داستانی هم باشه که آره این لحظه سیگنال داره زیاد میزنه، آنتن داره میده، اگه 24 یا آنتن بده کل صفحه جامپ اسکیر میشه چون دارکنس رو رها نمیکنه. خب بازم آزاردهنده است، یعنی بازم اونقدر همچین چیزی نیست. حالا چه برسه به اون المان ترسش و از نظر ترسناک بودنم، اگه فول گیم من نگاه کنید من کلا 2 جا ترسیدم، جایی بوده که اون تنشن خیلی بیشتر باشه، ولی اون 2 جایی که ترسیدم مثلا اینطوری بودم که یه جا اهورا سرفه کرد، یه جا اهورا داد زد یا صحبت کرد و یه جوری هم که وات فاک یه المان خارج از بازی بود و یهو اصلا حالت اینجوری بودم که خب چرا گیم نتونست همچین کاری بکنه. چون من توی گیم هر چقدرم ایمرس میشدم مثلا شکل ایمرس شدن متفاوت بود، تا اینکه ترسناک باشه بیشتر حالت دیوانه‌وار، مثلا یه حالت آدم دیوونه ایمرس میشدم با اثر که حالا توضیح بدم چرا متوجه میشید. ولی آره کلا جامپ اسکره به نظرم خیلی چیپ بودن، یعنی نه. و تو میگم گیم پلی 2 رو دوست نداشتم، اینطوری نبود که مثلا یک رو دوست داشته باشم و اونم بورینگ بود گیم پلی. یه چیزی که حال میکردم و تو بخش الن بود، به محیط نریتیو و فرم میدادی that was fun to me، یعنی شاید اونجور که باید به نظر انتخاب نداشتی و دائما تو
تو بازی به شکل خیلی مستقیمی توهم انتخاب داری و این رو متوجه میشی به هر شکلی که هست و فکر میکردم مثلا بازی خیلی بهتر تو رو تو آفرود بزنه، یک سری سایدلاین بهت بده، بعد توی مسیر بذاره، ولی از اول تو میدونستی که توی مسیر اونقدر واقعا فرق نمیکنه. شاید حالا اون وسطش از اونجایی که اون آپشنال بهت میده پیسینگ رو یکم بتونی عوض کنی، ولی مثلا تو نمیتونی بگی اوکی من این ست پیسو دارم میخوام با این سناریو برم جلو. نه، تو حتما باید با اون سناریویی که پازل رو جلو میبره بری جلو، که از یه طرفی میگی اوکیه، مثلا به خاطر اینکه درس همه اینا رو امتحان کرده و جواب نداده و اون یه دونه‌ای که قرار جواب بده و تو رو به اندینگ برسونه، اون به خاطر اون اسپایراله و اون پیشرفت به جلو، مثلا که تو نمیدونی همین مسیر بازی که داری میری چند بار طی شده، اوناییه که تو پیدا میکنی اون انتخاب رو. ولی خب sometimes didn't feel earned you know. داستان الکس کیسی هم خیلی دیسکانکتد و پارودی طور به نظر میاد بعضی جاها که نباید اینطوری می بود به نظرم. برای ساگا اسمش چی بود؟ برای اونم مایند پلیس بود اگه اشتباه نکنم. برای اون خیلی مزخرفه، یعنی از یک جا به بعد هیچی واقعا نیست. اولش به نظر جینیس میاد، اولش به نظر خفنه، اولش تو اینطوری که من 1000 تا حرکت احتمالاً با این میتونم بزنم، واقعا کاراگاهیه، یعنی ممکنه داستان رو بتونم باش تغییر بدم، چه میدونم یه سری سناریوهای عجیب و غریب چیده میشه، قراره چه لذتی داشته باشه که مثلا من این کلوها رو کنارم قرار بدم، ولی اگه جواب تماما اون چیزی میشه که بازی رو خراب میکنه، به نظر اند نمیاد، به دست نمیاد چیزی رو، واقعا چیزی رو حس نمیکنی اچیو کردی و جایی هم که مثلا دارک پلیس اینو ازت میگیره تو اینطوری که بابا چیکار کنم میگه فاکی کس به هیچی کمک نمیکنه قشنگ. بعد سر پیسینگ گفتم به این قضیه اوردر اف استوری تلینگ، تو تصمیم میگیری که انتخاب کنی چطور داستان روایت میشه، اصلا چطور یک داستان جلوی یک داستان دیگه قرار میگیره و باهاش رقابت میکنه، ولی اون توهم انتخابه باز قضیه رو یه مقدار خراب میکنه. ولی اینطور میتونم باش کنار بیام که هر چپتر چطور کنار هم قرار بگیره تا به اون نتیجه مد نظر برسه رو ما در آوردیم و اسپایرال انقدر اومده جلو که میشه این کارو کرد، هرچند حسش اگه این چیزی که میگم باشه رو اچیو نمیکنه و الان تو اینترنت انگار انیمه وان پیسه که مثلا پلیرها میگن بهتون آقا با چه پیسینگ بازی کنید که اون تجربه واسهتون بهتر بشه. اون شکلی که من بازی کردم خیلی بهم حال داد، ولی خب از اون طرف میفهمم چطور میتونه تجربهتون رو به بدترین بکنه یا خیلی اسلو و کلا اشتباه انگار داره دچار تغییرش میکنه، که اینجا از اون چیزایی که حالا واسم جای بحث داره دیگه. صرفا من میتونم بگم من تجربه که داشتم مثلا خیلی لذت بردم، یعنی اون شکلی که داستان کنار هم چیدم مثلا میخواست به جواب برسه، اصلا میخواست به کلایمکس برسه یا به کلایمکس میرسید، درجا میرفتم اون یکی، بعد اون میرسید به اون نقطه حساسه میمدم این یکی مثلا هر دو تا چپتر فکر کنم داشتم جابجا میکردم، آخرش که مثلا رسید فکر کنم الن تا تهش رفتم، ساگا 4 تا عقب بود یا 3 تا عقب بود، بعد مثلا اون مدل دیگه توی مسیر قرار گرفتن و رفتم قضیه رو. ولی مثلا یه سری جاها هم اینطوری آزارده نمیشد که خب من اونور میدونم چه خبره، یادم مونده اینور هی واسه داره تکرار میشه انگار ساید استوریه. اوکی بود کلا ساب تکست و لیگرهایی که روی هم سوار میشدن و همزمان چندین تا چیز رو روایت میکرد دوست داشتم. دیتیل، انوایرمنت ها چطوری به تو چیزی رو تیز میکردن یا به سمت خاصی هولت میدادن، یا مثلا یه جا گم میشدی با اسپری منور زده بود که گم شدی، دور خودت داری میچرخی، گاچا گرفتمت. میتونستی اپریشیتیو باشی نسبت به انوایرمنت ها و دیتیل ها و دلت میخواست که برگردی یک سری چیزا رو دوباره ببینی یا یه سری پازل ها رو دوباره حل کنی، ولی گسوات چرا من این کار نکردم؟ سرعت کاراکترم، یعنی تو نیو گیم پلاس هم که شده بعد یه جوری اجازه رو میدادی من سرعت کاراکترم بیشتر کنم، ولی این اجازه رو نمیدی، حالا به خاطر لودینگ، به خاطر شکل انجینت، هر چیه، به خاطر گیم پلیت خراب میشه، نمیدونم حس بین میره. من به این فکر میکنم که با این سرعت و پیس در حالی که میدونم هیچی تو مسیرم نیست، این مسیر رو تا ته باید برم، بعد برگردم میجورم که خب ولش کن، ترجیح میدم که بی خیال اون چیز بشم و قطعا فکر نمیکنم دنبال این بوده باشن که همچین تجربه‌ای برای من بسازن. گیم هیچ وقت همه چیز رو توضیح نمیده، یک سری چیزا به این منظور مونده که کریپتیک باشه، حالا تو لول های مختلفی اون مخاطبایی که دوست دارن همه چی رو متوجه بشنم، ولی خب حالا با این بازی نه دیگه، و خب کارشون رو چقدر
انقدر خوب یا بد انجام میدن توی این کریپتیک بودنه یا اینکه یک سری چیزا رو جا بذارن، جای خالی داشته باشن که تو پر کنی اون چیزها رو. اثرهای متفاوتی حتی هست برای مقایسه که الان وقتش نیست حتی اسم نمیبرم، ولی اینجا توی الین ویک 2 من حس نمی‌کنم جواب ندادن یک سری چیزها کسی رو از تجربه در بیاره، بلکه بیشتر درش قرار میده و میخواد به فکر و تئوری هاش فرم بده. بهتون گفتم به شکل دیوانه باری یه سری جا من مثلا اثر رو تجربه میکردم، یه مثل یک crazy scientist. دقیقاً همین بود، به خاطر اینکه توی اون پلی تری اول یک سری چیزا میتونه پیچیده باشه یا حتی یک سری چیزا رو متوجه میشی. الین ویک رو تجربه کردی یا راجع به اسپایرال استوری تیلینگ میدونی، از اون طرف میدونی اصلا چقدر پتانسیل داره، ممکنه بیلاب کنه و به هزار تا مسیر متفاوت میتونه کشیده بشه که چرا که نه. تو هی دائما ایمرس شدی، داری فکر میکنی خب ممکنه چی بشه، اینجا چی نمیشه، هی داری با خودت صحبت میکنی، هی داری از خودت سوال میپرسی، از نظر ذهنی جوری درگیری که واقعا لذت بخشه. یعنی خیلی وقت بود من اصلا رو تجربه نکرده بودم که در عین واحد در لحظه من بخوام مثلا پشت سر هم یک بازی زمانی زیادی و درگیر تئوری و چی داره میشه چی نمیشه باشم، مثلا یه بخش زیادش هم حالا بخوام درست حدس بزنم همون لحظه نسبت به لیر سطحی گیم یا نه. که به نسبت اینکه میگم ویدیو فرست ایمپرشنی یه سری چیزا رو نمیگم، میدید به خاطر چی؟ الان مثلا میگم من اون موقعی که گیمو داشتم بازی میکردم، فول گیمش بازم میگم تو چنل هست، اینطوری بودم که تقریبا همون چیزی که حدس زدم شد و لذت میبردم از این قضیه، حال میداد. ولی بعدن که یکم فاصله گرفتم از اثر، نهایت مثلا 2-3 روز، نه یه هفته، نه 2 ماه، نه 3 ماه، اینطوری بودم که تو ببین خیلی پتانسیل داشتی، خیلی کارا رو میتونستی متفاوت انجام بدی، خیلی راه هست، چرا اصلا اینطوری رفتی جلو؟ که این تجربه به تجربه واسه هر کسی میتونه متفاوت باشه دیگه، یعنی بستگی داره که ابجکتیولی بریم سراغش، تجربه‌ای بریم سراغش. یه چیز مثلا با مزه‌ای که میدم اینطوری بود که داستان واسه هاردکور فنا بعضن یهو پیچیده تر بود به خاطر سوال و جوابهای متفاوتی که داشت مثلا طرح میکرد که خب بمونه واسه هاردکور فن‌هاش. نکتهش اینه میگم حداقل با جای خالی یا پیچیدگی یا هر چی که هست که به نظرم اونقدر پیچیده نبود داستان، یعنی من همون بار اولی که تمام کردم فهمیدم 90% قضیه چی به چیه و اینور اونور هی واسم سوال میشد که چی دقیقاً انقدر پیچیده است و یادم ویدیو میدم و حتی فکر کنم توییت زدم سوال پرسیدم که چی الین ویک 2 براتون پیچیده بود. منو کلا ایمرس که من لذت بردم و چقدر بده که منی که مثلا لذت بردم و یه سری جا اونقدر ایمرس بودم، منم یه سری جا پرت میکرد بیرون، حالا به شکل‌های مختلف با خطایی که داشت. این که به عنوان یه استندالون پروداکت یک بازی همینطوری عالیه، بی‌نقصه، ولی به عنوان سیکوئل نمیدونم، هم آره هم نه، چون همینطوری هم در نظر بگیریم خارج از یک سیکوئل باز هم ساگا و زوری که میزنه تا خودش رو تو پارتی جا بده و شکل اخلاقش، واکنش‌هاش، اینا اصلا نمیدونم، همه چی همون حالت میکسو داره، somewhere in between. مثلا میگم خود ترندینگ و گذاشتنش توی نیو گیم پلاس هم باحال بود و نبوغ داشت که جلوتر راجبش صحبت میکنم چرا یه نبوغی پشتشه، هم از یه دید یا 1000 دید احمقانه بود و آزاردهنده. کلاً الین چیزهای مختلفی داره، از اسپریچوالیتی گرفته و میفولوژی و چشم سوم و هر کدوم یه جور فانه دیگه، یعنی هنوزم واسم فانه بخوام با یکی بشینم راجع به تئوری و چیزهای مختلفش صحبت کنم. و وقتی یک اثر اونقدی خودش رو حداقل برای من ارزشمند میکنه یا جای بحث برام میذاره، باز این خودش به نظرم یک چیزی بیشتر از اوریج کردیت میگیره که من خیلی به چیزای اوریجی که تجربه کردم حال کردم، چون اصلا نخوام اونقدر وقت بذارم، میگم ولش کن چرا بخوام راجع به این اثر صحبت کنم، سر الین اوکی. شاید یک سری با اون مخالف باشن، ولی کامبت و حسی که سعی می‌کردن دو با انمیاش در بیاره رو بیشتر ترجیح میدادن تا الین یک و پشت سر هم اسلومو بورینگ و از این اکشن سین به اون اکشن سین شم مینینگلس. کامبتش یه مقدار بهتر شده، هنوز خوب نیست همونطور که جلوتر گفتم، ولی باز بهتره. اپتیمایزیشن افتضاح بود اون اولش، ولی خب با یه پچ خیلی مهمی که دادن این قضیه رو فیکس کردن، خیلی بهتر شد. ولی خب مهم اینه که اون اولش اون پچ نبود. متاسفانه این نکته که داره چون میتونه بورینگ باشه، دوست ندارم پشت سر هم پلیش بدم، ولی نیگه بعد تو مخمه حالا جلوتر یکم فکر کنم روش صحبت میکنم که چطور به عنوان اثری که میخواد روی این سوار بشه که همه چی رو نباید بفهمی و نمیفهمی، یه سری جا میتونه ترس قضیه باشه. حالا جدا از اینکه مخاطب رو اذیت میکنه، مثلا اون انینگش یه نبوغی داره ولی خب جای بحث داره. بعد یه سری جا میگم اذیت میکنه تو نویسندگی، مثلا به خاطر اون روایت هست
یا شکل نویسندگی نمیدونم چی بگم که خب تو اینطوری دارکنس الان جز اسکرچ ابیلیتی دیگه نداره اصلا. ما قراره چقدر ضعیف به نظر یه داداش یه ذره تهدید به نظر بیا، میدونی؟ یعنی تو داری واقعیت رو تبدیل به یک دنیا هارر میکنی ولی همچین خطرناک به نظر نمیرسه. و من متوجهم که اوکی هر ایده‌ای که تو فضا هست یا هر چیزی که از قبل مونده میتونه یک فرم به خودش بگیره و دچار تغییر بشه. چطور یک دارکنسی هست و میخواد بیاد این قدرته و آرکاتایپا رو به دست بیاره و چقدر مثلا این میتونه خطرناک بشه. اصلا تو هم چیزی حس نمی‌کنی، مثلا خیلی باید پیگیرش بوده باشی یا قشنگ فکراتو کرده باشی تو هم چیزی حس کنی متوجه بشی. و الان مثلا یه سری چیزا من متوجه شدم به خاطر اینکه راجع به ناخودآگاه جمعی سرچ کردم و فهمیدم بعد از الن ویک 1 به خاطر اینکه دوست داشتم و لذت بردم و مثلا منو داشت هول میداد سمت یک سری کتابا و یک سری موضوعا راجع به ناخودآگاه جمعی که سرچ کردم یه سری چیزا یاد گرفتم که باعث شد شاید الان ویک 2 رو بیشتر بفهمم، متوجه بشم یا یه جور عجیب غریبی بشه که بگم خب چرا من باید اینو از جای دیگه بفهمم و سراغ اثرت بیام. چون یه موقعی یه اثری هست کور اون قضیه رو واسه شکل میده. خب مثلا همین ناخودآگاه جمعی میگیم آقا یه نفری هست با 6 تا کتاب کل زندگیش رو گوشه سر این یک موضوع به خصوص و وقتی تو از اون الهام میگیری ممکنه اونو توی اون ساب لیر خودت یا به صورت تماتیکلی داشته باشی و یک چیز تو تصویر نباشه و اگر من اون اثر رو تجربه کنم اثر تو هم برای من کانتکستوالایز میشه به شکل خیلی بهتری. ولی نه الن ویک 1 نه الن ویک 2 اونقدر که باید به نظرم کمک نمیکنن تا به اون سمت. یکم هم که شده خودتو هول بدی. کنترل بازی نکردم اینو بگم، در صورتی که کنترل رو میدیدم اینطوری بودم که اونجا خیلی بیشتر اشاره میشه به این قضیه تا هر کدوم از این ما. خب که حالا جدا از چیزی که گفتم فرمولی که الن ویک 2 داره، حالا چه تو نسخه 1 و امریکن نایتمر چه اینجا چیزی بوده که جواب داده، اینجا هم باز برای من جواب داد. شاید یک سری جاها حتی بیشتر از نسخه 1. دلیل‌های زیادی میتونه باشه برای این قضیه ولی خب حداقل به زیباترین حالت ممکن یک سری چیزا بازگو میشن و به نظرم دوباره هم قضیه دیویل میکر 5 دیگه دلیل‌های خارج از بازی و در نظر گرفتن فاصله بین دو بازی و یه سری چیزا باعث شده که این کارها رو بکنن که حالا کجا اثرهای قبلیش به ضررش میشه، کجا به نفعش میشه، کجا باعث میشه گیج‌تر بشه یا ساده‌تر برای فهم. میگم اون گیم خوب نیازی نیست همه چیزو تو خودش جا بده ولی هر چیز رو تا یه حدودی تو خودش بذاره و این اجازه رو بده که من راجع به اونا متوجه بشم، سرچ کنم، تحقیق کنم. خیلی به نظرم بهتره تا اینکه بخوام برم کنترل بازی کنم یا نه هم کی به کنترل اهمیت میده. خود کنترلم روی همین قضیه ناخودآگاه جمعی سواره دیگه. اوکی بازیش هم که دوست ندارم یا هر چیه مثلا همینطوری دارم میگم، میرم اینو چیز میکنم، میرم اینو راجع به نویسنده میخونم، راجع به این قضیه ناخودآگاه جمعی سرچ میکنم، یه سری چیزا رو متوجه میشم. مثلا که خود اینم یه سری جا دوباره به کیمیاگری میخوره. اوکی ترو سلف، اوکی ایگو، شادو، چه بدونم بخش جنس فمینین خودت، شادوی خودت و ایگو خودت، همه اینا رو بتونین کنترل کنین، کنار هم بذاری قرار بدی، کامل میشی، تبدیل به جیزس و بودا میشی. The perfect man, the master of many words. کاش واقعا کنترل رو تجربه کرده بودم، یعنی میخواستم هم تجربه کنم و انقدر طول کشید و یه بارم استارت زدم همچین نچسبید که آخر گفتم ولش کنم بذار الان که دوکی داره میاد بازی کنم دیگه. و میگم کلا من سعی میکنم 90% ایرادامو بذارم واسه نسخه 3 اگه نسخه 3 در کار باشه به 1000 تا دلیل مختلف. ولی خب هر موقعی میتونم برگردم عقب و جور دیگه‌ای برخورد کنم با قضیه. آخه میدونید چیه؟ در نهایت کنار اون روایت توجیه هم مهمه که تو توجیه دایا کافیه من بپذیرم چی چرا حذفه و چه اتفاقایی داره میفته تو داستان، چه اثر به عنوان یه پروداکت و حالا میدونی همه اینا. و خیلی واسم جالبه مثلا تو بخش ساگا یه سری جاها نویسندگی اصلا میپاچه. الان مثلا یکی از مثالاش برای من چیزه شکل مارول توری داره، یعنی شکل نویسندگی مارول داره که با کاراکترها چطور برخورد میکنه واقعا لذت نبردم. یعنی چی؟ اگه ما توی محیط ترسناک قرار داریم تا اگه حالا چیزی اون شکلی تهدیدمون نمیکنه چرا این ترس رو توی کاراکتر نمیشگی؟ انگار عادیه. چرا عادیه؟ چون یکی از دلیلاش میتونه این باشه که برای تو مخاطب عادیه پس برای کاراکتر هم عادی میشه، یا اینطوری که اوکی این که واسه کاراکتر من عادیه از نظر نویسندگی چی رو میتونه برسونه،
اشتباهه. اگر میخواد اینو برسونه که مثلا کارکتر من شجاعه یا کارکتر من اینطوری اونطوریه، پس چرا 5 خط جلوتر داره عین دیوونه‌ها برخورد میکنه، یا مثلا میخواد نشون بده که ترسیده و به بچه‌ش اهمیت میده و حالش بده. ولی خب این نویسندگی مارول طوری که میگم چیه، حالا میاد به مخاطب چیزی رو نشون میده یا میگه، بعد وارد سکانس‌های بعدی میشه، از چیزی که به مخاطب داده یا تو ناخودآگاه اونه استفاده میکنه تا اینکه تو اثر مطرح کنه چیزی رو یا حس به خصوصی رو تو کاراکتر بذاره. که شاید بگی هم چیزی رو الان یه جاهایی می‌خواسته از عمد این کارو بکنه و از ناخودآگاه تو استفاده کنه برای اینکه پوینتش بیشتر ثابت کنه، ولی به نظرم خب درستی انجام نداد. حالا مثال میزنم، مثالا پیتر میاد میگه خب وقتشه برم یکی رو بکشم تو ذهنش. سکانس بعد هیچ سکانس بدترش رفیقش اینو میدونسته و هیچ دیالوگی رد و بدل نشده، حتی کنار هم نبودن. تو بعد در نظر بگیری یا آف اسکرین به هم گفتن یا بدونی که آقا ذهنت آماده بوده برای این قضیه، تو میدونستی و همین کافیه. اینجا تو برای این دنیا و هرج و مرجش و ترسش آماده ای، ولی کاراکترهای اون تو چطور آمادن؟ حتی نمیگم بترسید، یه 4 تا حسی نشون بدی که باورپذیر باشه حداقل، یا با همون داستانی که داری میچینی و واکنشی که کاراکترت میده برو جلو. مثلا میگم خود همین ساگا رو باز دوباره در نظر بگیریم، یکی از مهمترین بخشا که تو باید واکنش کاراکتر رو ببینی چقدر مهمه. یارو از ماشین میاد بیرون میگه حداقل بعد این صورتشو ببینی، یا مثلا میشه خودت بگی که وای این چقدر ترسیدم بچهش مرد، میره تو لودینگ، تو رانندگی تو جاده شمال همیرا گذاشته، هایده گذاشته که بازی واسه ما لود بشه. اصلا نمیدونم بگم سر چیه، سر تاثیر ووک تو بازی، که سر این قضیه ووک نمیخوام صحبت کنم زیاد، چون نمیخوام مثل این آنتی ووک هایی باشم که به بهونه آنتی ووک بودن هر چیزی رو زیر سوال میبرن و راجع به همه چی صحبت میکنن. ولی خب یه چیزی که در نهایت میتونه تاثیر اون باشه دیگه، سر تاثیر ووک تو بازی، یا اینکه چطور به کاراکترها، داستان و هر آنچه که صدمه زده. یعنی اگه حوصله اجازه بده بعداً ویدیو درست میکنم، اگه نه که هیچ. اثری هست که بخواد اونقدر برام ارزش داشته باشه، ولی حداقل توی این بخش شاید نه. هر چند بخش ووک هم باز خیلی بیشتر ترجیح میدم راجع به الان ویک 2 صحبت کنم تا یه چیزی مثل اسپایدرمن 2 که میگم که لقش دیگه ولش کن، خب چیکارش کنم دیگه، به جهنم. جلوتر گفتم یه سری چیزا هست تو ویدیو مختلف اشاره میکنم، یهو کامل راجع بهشون صحبت میکنم، ولی خب چون بحث ممکنه یهو تکراری شه، خطاییه که تکرار میشه تو چیزهای مختلف، نگه میدارم به صورت کلی بعداً راجع بهش صحبت کنم، یه ویدیو کنم، چون قبلا این اشتباه میکردم تو همون ویدیو موضوع که بعدترم شده کامل صحبت میکردم، یهو 3 سال ویدیو میشه. بازیگرا و نقش خیلی معمولی که بازی میکنن و وجودشون توی ویدیو گیم، که خب چرا خب در رابطه با بازیگرا و نزدیک کردنشون با ویدیو گیم صحبت زیاد میشه کرد به شکل‌های مختلف. نمیخوام الان درگیرش بشم که وارد یه مسئله کامل و عجیب و غریب بشم، بزنم جاده خاکی. اینجا کارشو معمولی انجام میده. و یه ویدیویی داشتم نگاه میکردم، فکر کنم مکس بود کی بود، میگفت آقا این بازیگره، تو اگه بهش بگی مثلا فلان نداره در بیاره، احتمالاً نداره بتونه در بیاره، ولی هنوزم نیازی یه موقع بازیگر بیاری. ویدیو گیم‌های مختلف یکیش مثل همین هلبلی سنوا ثابت کردن که یک آدمی که دقیقاً جلو چشمته چقدر استعداد بیشتری میتونه داشته باشه، چقدر کارآمدتر باشه و بیشتر بخوره به اون کاراکتری که میخوای تا یک بازیگری که پیداش نمی‌کنی، که داستان اونو به نظرم پیگیرش بشه. و میگم یک سری جاها این کارشو معمولی انجام دادنه، یا اکتی که داره، یا حالا هر کاری که بهش گفتن، یا هر چیزی که باعث این قضیه بوده، باعث شخصیت پردازی اشتباه و تداخل با دیالوگ میشه تا به جای شجاع بودن یا هر چی با واکنششون ندن به نظر بی اهمیت میای، که خب اون همون هم میتونه باحال باشه اگه درست روش سوار شی و مانور بدی که چرا بی اهمیت شدی، ولی خیر این کارو نمیکنه. ولی خب مثلا در رابطه با الن ایلکا آهتی، من اینا رو خیلی دوست دارم، مخصوصا ایلکا، اگه اسمش اشتباه نگم، به شدت کارش درست انجام میده، چقدر دوست داشتنی، چقدر فوق العاده است. اصلا من عشق کردم، یعنی اینجوری هم که ماما میاد، تو از اکتینگت گرفته تا اینکه وایس اکتور یکی دیگه است و صدای یک نفر دیگه سوار روی کاراکتر تو شده، اصلا عالی بود واقعا. ماما میا. کالکتیبل ها توی همین گیم هم یه موقعی آزاردهندن با پازلا مثلا سخت نیست، اولش از یه جای به بعد سخت میشه، فان میشه، ولی در نهایت همش به یک سری عدد میرسه که تو بخوای یه قفل باز کنی. این روش استوری تلینگ با کاغذ و کالکتیبل و این حرفا واسه این محصول به نسبت چیزی که یا چیزایی که توی اون کالکتیبل ها یا متن ها میذاره، یک سری جاها به نظرم آزاردهنده است. محصول با محصول فرق میکنه. یه چیزی مثل الرین کلا روی این قضیه سوار شده، اینجا هم انگار میخواد این کارو بکنه، ولی یک سری جاها خطا میزنه. به نظرم چیزی خارج از خلاقانه حساب میشه
یا اون هدفی که میخواد رو اچیو نمیکنه. حالا اینکه مثلا اوکی یه سری جاها یه سری نقطه‌های کلیدی از عمد خود الن هم نباید بدونه یا ما هم نباید بدونیم که مثلا یهو از این اسپایرال بیاد بیرون یا بیاد بالاترش قرار بگیره، اوکی ولی حالا بحث سر پازل و اینجور چیزا شد. سر تئوریا شاید بعداً سر تئوریا یه سری ویدیو دادم و تو ذهنم هست یکیشون بازم حالت فرست ایمپرشن توری داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی تئوری‌های اولیه‌ای که ذهنم سمتش رفته ولی خب اثر ممکنه تو رو به اون سمت هول نده یا صرفاً به نظر بیاد داری قاط میزنی تا هزار تا چیز مختلف، یا مثلا تیر روشنایی و اینکه در اصل بولت آف لایت کن بی بولت آف اینلایتمنت و فهمیدن و درک دوست داشتن دیگری و دوست داشته شدن در ازاش و پرداختن اون بهای گناه، همه این حرفا در کنار هم با یک تیر. میدونی this is a love story baby. اصلا چطور با ندونستن یا فهمیدن یک سری چیزا میفهمه که توی اون برزخ فکر میکنه همه اشتباه باز تکرار میشن ولی در اثر پروگرس ایجاد میکنه. چطور اون شکی رو به خودش راه میده، از طریق اون برای اندینگ استفاده میکنه که یهو کات بزنه به خاطر اون شکایی که به خودش راه داده. وقتی خودتو کامل بشناسی و درک کنی کجا چقدر بدبختی یا اشتباه، بالاخره بیرون میای مثل یک جیزس بودا و نزدیک میشی به اون تصویر برترین و بهترین. مسیر بین ایگو و ترو سلف، مورال کاراکتر دیولپمنت، اصلا خود چیزایی که از کنترل وصل میشه به این ور. من راجع به کنترل یه مقدار میدونم به خاطر ویدئویی که دیدم سر الن ویک 1، حتی سر الن ویک 2 هم ندیدم. ایده های مختلفی میشه داشت، راجع به چیزهای مختلف میشه بحث کرد، ولی خب اگه اصلا شما رو جذب کنه. اوکی بریم راجع به اندینگ صحبت کنیم. بالاخره هی گفتم میخوام برم سراغ اندینگ رسیدیم به اندینگ. اینو گفتم اندینگ در عین اینکه یکم اذیت کننده است، یه نکته جالب داره و لذت بخشه. نویسنده هیچ وقت نمیدونه که داستان تو دنیای واقعی کار میکنه یا نه. میتونه بگه که پوینت نریتیو من توی داستان خودم اینه و اونجا میک سنس میکنه، ولی برای مخاطب هیچ وقت و نمیفهمی ممکنه چه حسی رو بده به مخاطب نسبت به هدفی که داری و چیزی که میخوای بهش برسونی. و ببین listen maybe I'm into something, maybe I'm cooking. همین ممکنه یکی از دلایلی باشه که اندینگ اصلی دیرتر اومد، چیزی که در نهایت واسه آزاردهنده بود همون موقع، ولی وقتی اینطوری بهش نگاه کردم اینطوری بودم که اوکی maybe that's cool. و اصلا جای خاصی هم بار اول تموم شد که بتونه نزدیکتر بشه به هدفی که میخواد، که خب یکم بد داره این کار رو انجام میده احتمالاً، شاید خوب، چون الن میخواد جوری داستان رو بنویسه که به نظر واقعی بیاد و بعد روش سوار شه و با یه لوپ دیگه به اون اندینگی که میخواد برسونتش که به نظر اند بیاد، بتونه به دستش بیاره با تمام اون چیزهای پری اگزیستینگ توی داستان و بازی و همه چی. یه اندینگ ساده نیست اصلا. اگه بگیریم هپی اندینگ میگیره، هر چیزی میگیره به خاطر واکنش مردم در اصل، و اگه مخاطب که داستان رو میخونه یا تجربه میکنه به نظرش چیپ می اومد، همون اندینگ اول نه فاینال درافت، داستان اندینگ احتمال فرق میکرد یا اندینگی نمی گرفت اثر. همچین تصوری حدودا دارم سرش، مخصوصا که میشه گفت اندینگ رو درست در آورد در اصل، چون اکثرا گیم رو دوست داشتن و گیم موفق شد، پس منطقی به نظر میاد احتمالاً که اون مسیر رو طی کنن. حتی تو اندینگ اصلی توجه کنید، خود اندینگ الن شک داشت آیا موفق شدم، آیا درست انجام دادم کارمو، آیا اونقدر قانع کننده هست. It was too easy. و خب دارکنس از همون قضیه هم دوباره خودش رو فید میکنه و اینطوری که آها تو شک کردی به خودت. و از اونجا که اندینگ کار کرد، تو گیم آواردین اومدن واسه خودشون رقصیدن تو یک رلم و یونیورس دیگه. الان توی این دنیا هم داستان خودش رو نوشت، خیلی بامزه است، صرفا واسم جالبه. تا داستان کار کنه اینا دیگه هیرو نیازی به مردن نداره تا داستان کار کنه. این تروپ رو کنار میذاره که هیرو حتما باید خودش رو بکشه. کشتن مساویه با حل مشکلات نیست، خودش رو میتونه به شکل دیگه سکریفایس کنه. و از اونجا که جای خالی الن با زنش و یک سری چیز دیگه پر میشه، پس آره فاینال درافت میدونی این میک سنس میکنه. اگه کارشون رو درست انجام نداده بودن، با همون بیس گیم یا واکنش های متفاوتی میگرفتن، در بود میک سنس. مثلا که توجه کنید از الان که یه قضیه این بوده دیگه، تمام متن هایی که میبینی in the beginning it was words، یه همچین چیزی، درست؟ حالا یه ذره
خیلی بدی آدمه. اینو حتی متنش هم ننوشتم، یهو یادم اومد. اول کلمات بودن، یک سری ایده بودن که تو فضا یونیورس وید میچرخیدن و اینا به خودشون فرم گرفتن دیگه. تمام چیزی که فرم فیزیکی به خودش میگیره همون آنکانشسنس کالکتیو ماست و همه ما فکر میکنیم چی تبدیل به واقعیت بشه. گرت یعنی مای مخاطب تأثیر گذاریم که اینا تو گیم آواردز بیان بعد از گرفتن جایزه بگن ما فاینال درافت رو میدیم و ناخودآگاه جمعی ما که در نهایت داستان رو به اتمام میرسونه یا الن رو توی اون پوزیشن قرار میده. به قول مستر دور، خب الان الن همه رو داره توی لوپ تکرار میکنه و اونا رو هم با خودش جلو میبره. عملا میگه که ویلن هم هست که باید متوجه این قضیه هم بشه و به نظرم وقتی مستر دور میگه یک ارتشی از آدم ها هستن که دارن کمکش میکنن، به نظرم فقط مردمان توی بازی منظورش نیست و من پلیر هم دخیل هستن تو داستان با کنترل کردن الن یا تمام تفکرایی که توی ناخودآگاه هم دارن و اونا به واقعیت تبدیل میشن و کنار هم قرار دادن چیزها و واکنش هم بهشون. و اصلا جالبه هر چقدر داستان ارند به نظر بیاد، استوری تلینگ بازی و گیم پلی بازی اینطور نیست. انگار یک سری جاها با اون دیتکتیو ورک ساگا و مهمترین بخش بازی که یه سایکولوژیکال بتل بین ساگا و دارک پلیس، به خاطر اون پرونده بازی کاملا بی ارزش و بی اهمیت به نظر میاد، به خاطر اون گیم پلی که داره یا ارند به نظر نمیاد. دیدید earned story really؟ آیا واقعا چیزی رو اچیو کرد و به دست آورد یا چون هیچ کسی، منظورم مخاطبان، داستان رو نفهمید، هیچی نفهمید و به نظر پیچیده اومد پس به نظر هم موفق شد تو کارش؟ قابل بحث هر دو طرف قضیه که بحث‌های متفاوتی رو طرح میکنن که متوجه بشیم. بر همین میگم بخش ساگا رو من دوست ندارم، چون داستان حتی اگه بد نباشه شکل اجرا مهه در بهترین حالت. اصلا به جهنم که مدارک رو مثلا دارک پلیس گرفته، مگه چیزی رو به جلو هول میدادن؟ الان اگه چیزی داشت همون چیزی که دیده رو صرفا تکرار میکرد دیگه. در کل که کار جذابی کردن که مشابهش نیست یا به شدت کمه و ارزشمنده و تشکر فراوان از رمدی. ولی این چیزی که راجع به اندینگ گفتم دقیقاً یکی از همون ایراداییه که نسبت به گیم پلی میتونستم بگیرم و اینو یک ضعف بزرگ میبینم که از این پتانسیل دیوار چهارم یا اینکه چطور از ناخودآگاه جمعی تو یک حالت متا و فراتری استفاده نمیکنه و یک سری جاها میتونست دیوار چهارم رو بشکونه، مثلا یک سری دیالوگ برای ما بنویسه، یک سری جا چطور ما گیم پلی میدیم باعث میشه یک سری چیزا رو تغییر بدیم، یا مثلا یک سری جا تایپ رایتر بیاد و مثلا ما یه متنی رو بنویسیم برای خودمون و الان راجع به اون مثلا یه واکنش‌های متفاوتی رو نشون بده که میدونم در آوردنش میتونه سخت باشه، ولی اون بخش گیم پلی قضیه رو خیلی جینیستر و جذاب‌تر میکرد به نظرم و بیشتر خودش رو هول میداد روی این چیزی که انقدر اصرار داره سملک روش و جذابم هست. ولی خب ما هیچ کدوممون واقعا حس نمی‌کنیم که داریم الن رو کنترل می‌کنیم، به سمتی هولش داریم میدیم. این ناخودآگاه جمعی ما و چیزایی که فکر می‌کنیم چقدر تاثیر داره، من به عنوان پلیر نقشم چیه، چقدر من دارم یک سری چیزا رو هول میدم یا کنار هم قرار میدم تاثیر داره. هرچند که داستان انگار به نظر میخواد هم چیزی رو برسونه و همچین حرکتی بزنه، به نظر موفق نمیشه در نهایت. حالا به هر شکل از محدودیتی که هست یا شاید نبود خلاقیت و کمبود خلاقیت، نمیدونم. حالا این چیزی که دارم میگم خیلی گنده است، شاید همچین چیزایی تو ذهنشون بوده صرفا نتونستن عملی کنن یا به یک خطاهای دیگه ای میخوردن. خب چون منم توی اون لول سطحی فعلا دارم به این قضیه فکر میکنم، ولی آره این قرار دادن شخص خود من توی داستان و تاثیرگذار کردن من هم میتونست اون گیم پلی رو به نظرم ایمپکت فولتر کنه و چیزی از داستان خراب نمیشد، هنوز همون چیز روایت میشد، جذاب‌تر میشد. حتی من کلا این ایده رو دوست دارم، فان با کانسپت‌های باحالی دارن ور میرن. مثلا میدونی آقا کوانتوم بریک اگه بد بود، هر چی بود، یک تلاش الن بود توی این 13 سال برای فرار از دارک پلیس و کاش یه سری چیزا خب وسط‌تر و خفن‌تر بودن، چون میگم کانسپت‌ها باحالن. الانم که الن انگار حکم گاد آف استوریز رو داره توی اون نورس میفولوژی یا چه بدونم جیزس و بودا که 20000 بار گفتم. حقیقت این که شما باعث شده این ویدیو وجود داشته باشن با تقاضاهاتون و ناخودآگاه جمعی و تصور این که پارسا یه روز فرست ایمپرشن میده، من هم بالاخره فور میدم بهشون. بالاخره یه بخش قضیه است، ولی چطور میتونم به ایده‌ای که توی فضا میچرخه و به کلی چیز میتونه تبدیل بشه فرم بدم، متن بدم و راجع بهش صحبت کنم. همونطور که اول ویدیو گفتم دوباره تکرار میکنم، الن ویک 2 میتونه دفینیشن یک اثر میکسد باشه. راجع به چیزهای مختلفی صحبت میکنم، از نمادهاش گرفته تا شکل داستانگوییش، از اینکه چطور مایند پلیس یه جاهای فلو رو خراب میکنه، از اینکه اصلا گیمو بی خیال چطور اپیک گیمز گیمو خراب میکنه.
کنه؟ چرا فقط بعد آنلاین آنلی باشه؟ فاکینگ هل چرا باید اچیومنت های اپیک گیمز اینطوری باشه و وسط گیم یهو اچیومنت بیاد و کل اون ایمرژن رو به هم بزنه؟ اصلا is it really a survivor horror؟ و از اون طرف کامرا دایرکشن بازی، بله پارسا بازم به کامرا گیر داد، ولی خب چون فاکینگ مشکل داره که هی بیشتر و بیشتر گیر همه گیم ها داره میفته و مثل یکی ویروسه دیگه، بس نمیشه چون هر گیم یه شکل کامرا بهتون میده و تو بعضی ها هم کار میکنه بگید این کامرا درسته و باید همین شکلی باشه، یا اون تکراره باعث جاستیفای کردن اون کامرا باشه که چیزز. و آره دیگه از اینجا به بعد دیگه بیرا هست، هر کی یه نظری داره، منم هزار تا چیز متفاوت میتونم بگم. آره یه تیکه واقعا یه استوری واکینگ سیمولیتر آرتیستیک خیلی خوبه که حالا منم بدم نمیاد یعنی، ولی for the sake of being گیم نیست. حالا میگم این چرا نومید کننده است. من ترجیح میدادم یه سری جا الن ویک 2 رو به عنوان یه فیلم یا سریال ببینم تا بازی کردن، ولی خب جلوتر گفتم میگم قطعا یک سری چیزا، یک سری تجربه مشابه بازی رو هیچ چیز دیگه ای نمیده اونقدر که باید از وجود شما استفاده نمیکنه بازی به نظرم، با اینکه میتونست. نه اینکه صرفا بازی دارن میکنن بعد انگار یه شویه که حالا یه دوربینی هم داره همینطوری دنبالش میکنه دیگه. بعد مثلا میگم چرا اونطور که باید سروایور هارر نیست، اینو بیشتر باید برید سراغ اون کسایی که هاردکور فن سروایور هارران، چون یک سری جا آپشن و آپگرید میده و میخواد فان باشه، هم زیادی ویدیو گیمی میشه برای مود الن ویک و تمی که داره، در از اون ظرافت رو نداره به نظرم. یعنی یه سری چیزا اینطوری به خود که بد نیستن، یا اینی به الن نمیاد یا ژانری که روش دست گذاشته، انگار بازم همون اکشن هارره. و حالا خب چرا هی آپشن میدی؟ میگم اگه بخوای آپشن بدی حداقل آپشن سریع‌تر بودن بده. یه چیز خیلی ریزی هم که داشت، مثلا میگم من گفتم دیگه اون فاز شادو و این حسی که در میاره تو از تمام اون شادوهایی که اونجا هستن، شادو تیکن هر چی که هست، میترسی و نمیدونی کدوم ممکنه بهت حمله بکنه یا نه. حسش خیلی به نظرم بهتره تا اینکه با همشون بتونی فایت بدی. ولی انقدر یک سری جاها نیازی به اموت نداری، یک جاهای کمی حس میکنی که اوشل بازی اینونتوری منیجمنت هم داره. چرا دونم میتونم من تیر کم بیارم و بعد تصمیم بگیرم که یه کار متفاوتی رو انجام بدم تا این سکشن رو رد کنم. ولی خب چیز دیگه، یعنی انقدر یهو مثلا تو خاموش میشی یا شاید اینگیج نیستی از نظر گیم پلی با بازی و ممکنه داستانی هم دیسکانکت شی که یهو خراب میکنه به نظرم. و مخصوصا که تو ذهن تئوری داستان نچینی، مثلا میگم اون بخش ساگا اندرسون آخرش که یه هورد انمی میاد و تو باید همینا رو بزنی، من قشنگ تو ایم نمیتونستم بگیرم. جوردم که آقا بعد 20 ساعت 30 ساعت یهو از من میخوای که حالا اینقدر شلوغ بازی در بیارم، نمیدونم. و یه روزی ببینم با کمک تکنولوژی AI به خصوصی یا چیزی رفتار من رو جوری مثلا تحت نظر قرار بده که من به یه چیزی فکر کنم، بعد همون اتفاق تو بازی بیفته و فرم به خودش بگیره، پیک قضیه میشه دیگه، همون چیز یانگ میشه دیگه. کلا که آقا به صورت خلاصه الن ویک یک ساید کاراکتر تو داستان خودش نبود و یک سری چیزا بهتر بود. یحتمل بیشتری اثر رو دوست داشتم. الان مثلا نیستش که بدم بیاد، صرفا میکسه، یه سری جاها خیلی باحال حال میکنم، بازم میشم دوباره نگاهش میکنم. همین قبل ضبط این ویدیو نشستم کل سکشن‌های موزیکالش رو دوباره دیدم، راجع به یه سری چیزا دوباره سرچ کردم. بعد از اینکه متن این ویدیو رو نوشتم نشستم یه سری ویدیو ریویو دوباره دیدم و با اثر درگیرم کلا. ولی به نظرم انگار که الن ویک یک بیشتر تو ذهن آدم میمونه تا دو، مخصوصا که حالا من تازگی‌ها بازی کردم، اون کسی که 14 سال پیش بازی کرده که دیگه هیچی دیگه. در کل تجربه الن ویک 1 و 2 چیزی بوده که مشابهش رو نتونستم تا الان داشته باشم. اوکیه دیگه، الن هم بالاخره کنترل میکنه شادو خودش رو، بخش فمینین مورد نیاز هم به دست میاره. برو بریم بسم الله، به رلم آف آرکاتایپس میخواد برسه و اگه نویسنده بعد تبدیل به بهترین بشه. لیتس گو. تئوری و چیزهای مختلف فان زیاد هست که بشه لذت برد ازشون و زندگی دریاچه نیست که بتونی همش رو ببینی، یه دریاست. همین، چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردین. حرفا احتمالاً دست رو چیزهای بیشتری بذارم بعداً بازم در رابطه با الن. میگم مخصوصاً که گم کرده بودم اینکه کجا متن یا وایسامو گذاشتم موقع پلی دادن الن و اینجوری بودم که اوکی نداره، یه سری چیزایی که یادمه رو صرفاً میگم که یک سری جاها ممکنه یا کوتاه به نظر بیاد یا اشتباه، چون ممکنه درست یادم نیاد.
همینه، یعنی فرست ایمپرشنی که داشتم، اون تجربه اولیه کلا همین بود. فول گیم هم توی چنل میتونید ببینید. نظر شما راجع به گیم چی بود و این حرفا؟ برای شما میکس بود، اینطوری بود که نه 10 از 10، از اول اینطوری بود که آقا این افتضاحه، بعدن که سراغش رفتید تجربه بهتری واسهتون شد؟ همه این چیزا رو واسم کامنت کنید. اگه حس کردید که کامنتتون حذف میشه، دیسکورد هست. همین و شب و روزگار خوش.